Hello guys. سلام و عرض ادب. حال شما چطوره؟ دوستای خوب من، خودم و مینا جان عاشق اینیم که با شما ارتباط داشته باشیم، صحبت کنیم و اینا. اما به دلیل یه سری مسائل توی ایران همه میدونید اینترنت وضعیتش خرابه. ما امید به این داریم که هم غیر فارسی زبان ها ویدیو ما رو تماشا بکنن و هم شما فارسی زبان عزیزی که داخل کشور و یا خارج از کشور با ما ارتباط دارید، لطف بکنید ویدیو رو همرسانی بکنید، لایک بذارید، کامنت بذارید. برای بیشتر دیده شدن ما یه آستین همت بالا بزنید. دم شما گرم. امروز ما میخوایم یک غذای فوق‌العاده درست کنیم که برای زمستان خیلی عالیه، خیلی عالیه. با گوشت بلدرچین، با گوشت مرغابی، گوشت غاز، گوشت شکار، اینا کلا خیلی بهتره. اما با مرغ هم میشه، با همین مرغای روز که تو فروشگاه هست و همه جای دنیا میشه درست کرد. و یکی از پایه‌هاش برگ سیره. برگ سیر رو همه جای دنیا شما میتونید پرورش بدید، یعنی تو 2 تا گلدون بخواید چند تا حبه سیر بکارید، به صورت هفتگی به شما برگ میده. با برگش میتونید کل غذا درست کنید که یکی از اون غذاها همین هستش که مینا جان امروز میخواد برامون بپزه و من توی ویدیو آشپزی امروز نیستم، برای اینکه میخوام یه بخاری، در واقع یه اجاق هیزومی درست کنم. زمستان سختی داریم، همه میدونید گاز اینجا کمه، ما که کلا گاز نداریم، با برق و هیزم و اینا هست. یه بخاری میخوام درست کنم، تو کلبه بذارم که از این به بعد اگه از آسمون برفم بباره بازم ما ویدیو داشته باشیم و با شما باشیم. من پرحرفی نمی کنم، تا اینجاشم خیلی پرحرفی کردم. بریم سر پختن غذا. بریم. حله.
خوبه. کار اجاق هیزمی رو که تموم بکنم بعد با اون چیز خودش غالب اصلی خودش یه دونه تنور برای ماهی دودی درست کردن هم درست میشه. نهایتا که درسته باید غذای مورد علاقه من از بچگی عاشق این غذا بودم.